و ما در مورد پایان بی‌نتیجه دور سوم مذاکرات میان کابل و اسلام آباد بیشتر بحث میکنیم. با مهمانانم آقایان محمد عمر نهضت، آگاه روابط بین الملل که اینجا در استودیو با من حضور دارند، و عزیز مارج، دیپلمات پیشین افغان. بسیار خوش آمدین مهمانان گرامی. مارج، شما نگاه برداشتتان چی است از آنچه در روابط کابل اسلام آباد اتفاق میفته؟ چرا فکر میکنین پاکستان حاضر به این نیست که مشکلش با افغانستان از راه گفتگو حل بسازه؟ تشکر. نخست سلام برای شما، سلام به همکار تکنیکی شما، معمار گرامی آقای نوزاد و شنوندگان تقدیم میکنم. تشکر. ببینید، ما بارها در صحبت‌های خود گفتیم که یک پروژه بوده، یک برنامه است که از بیرون برای مقامات پاکستان داده شده و ایره میخواه به خاطر بی‌ثباتی منطقه و برنامه پروگرامی که غرب داره در این منطقه او را عملی بسازه. پاکستان خودش از این بی‌ثباتی استفاده میکنه، ابرار ماش میکنه و همیشه جنگ را اندازی میکنه و یک باعث یک ایالت کشورهای غربی و ناتو در منطقه ساخته شده. همیشه اهداف پیش میبره و ای که ما سر از این اعتبار کنیم که گویا به وعده خود وفا خواهد کرد، همیشه امضا کرده، کمیته ها ساخته شده، صحبت شده، وعده کرده. برای شعارشان سبز پهلا پاکستان از همه چیز کرده برایشان، فایدهشان پاکستان برایشان مهم است و بسیار بی‌شرمانه همیشه همه چیز نقض کرده و حتی اصول بین‌المللی، قواعد بین‌المللی، لائحه‌های بین‌المللی، کنوانسیون‌های بین‌المللی، منشور بین‌المللی دیگه یا اعتنا ندارند، چون او از طرف برکاتای جان ساخته شده و حمایت میشه و بودجه داده میشه و پاکستان هم. تو مسئله این بود که من بسیار قبلا می یادآوری کردم، چون این مسئله میره از حقوق بندوال خصوصی وارد یا تحت احکام حقوق بندوال عمومی به این میشه کشورهای دومی و سومی دیجا دست داره. مثلا می نشینن در قطر، این مذاکره که واقعا بین دو کشور کشمکش می بود یا در اسلام آباد یا در کابل بد میشد، رفت قطر. وقتی قطر را بعدش رفت ترکیه، همین سه کشور امارات اسلامی را بر اسناد نوشتن. لحاظ حقوقی و سیاسی اگر کدام معاهده هم امضا میشه اعتبار نداره. خب برای امارات اسلامی خوبیش دهی بود که چنوایی را میپذیرن و در میز دیپلماتیک میشیرن، این به معنی عزیز که وان اعلان شده این را به رسمیت میشناسن. یک خوبی بود. دومی که از پروژه ایران، روسیه، چین، خود مقامات طالبان، این دو همه خبر دارن که پاکستان یک پروژه است، میخواد امریکا بیاد طرف باگرام و بر علاوه باگرام و پاکستان میخواد دایشا را ایجا بیاره، مسئله توریسم داریم. بر صورت رفتن امارات اسلامی به این خوب بود که باید میرفت از دیپلماتیک، چون نمیشه فکر نمیشد که گویا از میز فرار کردن یا در مذاکره نامدن. و بالاخره در اوج پاکستان همیشه برنامه که برزاده میشه این منفعت خودم در نظر میگیره. بعضی پروگرام‌های خودم پیش میره. مثلا میخواستن که دریه درج کنن که خط دیورند باعث یک سرحد تذکر داشته و که مثلا تشنجات مثلا یعنی مشکلات به وجود آورد. دومی که زیادتر تاکید به این میشد که خاک دو کشور مورد حمله قرار نگیره، خاک دو کشور، قلمرو دو کشور احترام شود. اول قلمرو باید معلوم شود که آیا ما دیورند تا اتک تا مارگله را میبخشیم یا که او را احترام کنیم و او تحت چی قرار نگیره، حمله قرار نگیره، یا ای که استثناست. اول قلمرو پاکستان معلوم نبود. ما مشکل داریم، مشکل مرزی داریم، مشکل خاک و ارضی داریم. این مسئله را میخواستن که ثبوت بگیره دقیقاً با نامی که حاکمای وقت افغانستان این را امضا کرده بود. یعنی به حساب از این مسائل بودن. دومی که گفته شده اینطور آوازه است بین مردم اروپا و داخل افغانستان که گویا خواستای غیر معقول هم داشتن که خواستش به نفع افغانستان بود که اساس آمیز هم است، اما اوی بود که گفتن تی تی پی را ببرین خاک افغانستان رو کنترل کنین. یعنی معنی است که این خاک مربوط شما، تی تی پی مربوط شماست. این معنی از این داره. اما در کل باز گفته شد که حال چون خاک تحت اشغال و حاکمیت پاکستان است، این مسئله داخلیشان است. و دومی که میگم که گفته شد که هند در رابطه هم راش قطع کنیم. این تا چی اندازه را درست است نیست، چون متاسفانه ما گفتم چون اینجا
پروژه بود، مذاکرات شکل استخباراتی داشت، نه با مطبوعات اجازه داشت شد، نه با چیزا. بعض نماینده ملل متحد هم دو جا نبودن و دومی که میگفتن که آب کنر، دریای کنر شما دست نزنین. یعنی خواستایی بودن که حتی میگه اندازی از این گفته شد که با کشورهای بیرونی اگر شما رابط میگیرین ما رو در جریان قرار داد. چیکار هستی کی هستی؟ خود سیاست خارجی و داخلی تا چیف افسرت بنابر گفته جنرال امیدگل از واشنگتن تایید میشه. پروژه و پروگرام از بیرون میگیری. اینی مسائلی بودن که خوبی است که خوشبختانه که مقامات فعلی افغانستان ایره قبول نکردن، بایشان نه امضا کردن. ای که بعدا چی میشه؟ در کل به امارات اسلامی تدابیر امنیتی خود یا اظهارات خود 100% داشته باشه. هر وقت که صورت میگیره حمله بالمثل پس صورت میگیره. و حتی مولا عیبت الله خون باعث امیرالمومنین باعث فتوای جهاد 100% علیه پنجاب مقامات پنجاب صادر کند، چون اونجا فتنه و فساد هم است. امریکایی‌ها در کراچی و حتی روسا وجود دمی زوب آهن در اینجا هستن، چندی سا چینایی‌ها در گوادر اینجا. پس ویژه که کفرا و خارجی باشه خیر است و در افغانستان اقامت با جهاد است. بنان یک فتوای جهاد هم لازم است و تدابیر امنیتی هم لازم است. آقای مارج، فکر میکنین پس از این گزینه‌های بعدی چی میتونه باشه؟ تا به حال مثلا مذاکره نتیجه نداده، درست است همسایه‌های افغانستان و همین گونه ترکیه به تازگی اعلام کرده که باید تداوم پیدا بکنه گفتگو. شمار از سیاسیون در پاکستان هم گفته که اگر از راه مذاکره دو طرف به نتیجه نرسه این به نفع دشمن تمام میشه. حال فکر میکنین گزینه‌های بعدی روی میز پاکستان و همین گونه کابل چی خواد باشه؟ ببینید ما خوب باید آمادگی داشته باشیم و داریم. نظامی ها باید همیشه آمادگی جنگ داشته باشن که به خاطر دفاع اگر تعارض صورت میگیره. این درست است. این مثلا این که بعد از این چی صورت میگیره، این مربوط خودم به کشورهایی هستم که آغازگر تعارض و آغازگر جنگ و آغازگر مذاکره بود. ما مذاکره پیشنهاد شد نه جنگ. اینا به بنابر پروژه‌ای که داشتن این کار کرد، چون پاکستان بدون جنگ دیگه ابرار معیشت کردن نمیتونه. نه کدام فابریکات کلان تولیدی داره، نه کدام بودجه داره و جغرافیش نسبت به نفوسش کفایت نمیکنه. این مجبور است به ابرار معاش خود می کار کنه و خود کلانایشان پاک استابلیشمنت و اداره و نظامیشان با بقای پاکستان اعتبار نداره. همه سرمایه‌گذاری رو خارج میکنن، فامیلاشون به خارج است. بعض صورتی مربوط ازیا میشه که چی شد، چون جنگ هم وجود نداره. اگر ما بگوییم که جنگ وجود داره باید مذاکره صورت بگیره. خیلی سفارتات چرا فعال هستن؟ یعنی مثلا عملیات دیپلماتیک بیرقات دود پایتخت چرا به اتضاع است؟ باید فوراً کشیده شود، اصول دیپلماتیک باید مراعات شود که جنگ است. ولی درست است جنگ جریان نداره، اما خب شما میدانین از 28 روز به این طرف گذرگاه ها بسته است، سفارتات درست است که فعالیت میکنه، ولی رابطه میان دو کشور تنش آلود است. تنش های لفظی بین مقامات کابل و اسلام آباد ادامه داره. شما روز گذشته کنفرانس مطبوعاتی سخنگوی امارت اسلامی را حتما دیدین، پیش از او اظهارات وزیر دفاع پاکستان را هم شما حتما شنیدین. خب حال تداوم این وضعیت ظاهراً به نفع نیست، باید بریم به طرف ثبات. ببینید این نفرت‌ها را بین ملت‌ها خود مقامات پاکستان نظامی ها و ایسا ایجاد میکنه. یک واقعیت است. من قبلا یادآوری کردم که شما سوال کردند چی خواهد شد و من گفتم که منتظر آسیا هستیم. این چرا به چی معنی؟ ببینید زیفنون یک عالم بودی گفته که انسان اصلاح پذیر است. و ایران گفته که انسان تغییر پذیر است. یک روز بعد از ببینید یک خوب بشن. ما رو بعد گفتن نمیتونیم. یک روز دیگه موقف دیگه موقف است. برای فلانی سر میگن دیگه سر بهش میگن. و همچنان قانون حمورابی یا لسان گفته شده که همه چیز تغییر و تکامل است. و پدیده‌های سابقه جای خود با پدیده‌های نو واگذار میکنه. این به چی معنی؟ متاسفانه کشورهای غربی و خصوصا پاکستان پنجابی نااهل مقاماتشانی هنوز هم فکر میکنه که افغانستان با حالت سابقه است که چند جاسوس دست نشانده داشت و توسط از او همه فعالیت‌های خود میکرد و ملت نادیده میگرفت. یا میگه یا را نان دادیم 1 میلیون 2 میلیونی 5 میلیون شما پناه دادین، با وجود که
نمک از یار شما خوردیم. پس این سعودی و غرب که می آمد این شما 90% شما دفع برش میدن. خب خیر 5 میلیون شما نمک دادیم، 35 میلیون شما دشمن ساختیم. این یا فکر نمیکرد، این محاسبه نمیکرد که ملت یک وقت عقده خود میگیره و این زدن کندن تبایی این 5 میلیون به نام افغانا و افغانا و یا آوردن علیه یا جنگاندن این همگی عقده دارن که ثابت شد. اینجا تفرقه قومی و زبانی و یارم انداختن. من وقت کاملا صورت گرفت اینجا نه قوم بود و نه زبان بود و نه نژاد بود، همگی از بیرون و داخل صدای خود مرگ برای پاکستان شروع کرد و همگی به شمول ما به شمول 19 سپتامبر حاضر شد که میریم به جنگ. این به خاطر از این عقداست. این فکر میکنه که حالا چند دست نشانده خود در بیرون یا در داخل ایجاد دارم یا میاره پاکستان که فلان جور میکنم بازی های ملت خود بازی میتن و ملت هم تاخیر هم گنگس و خوابیده و غفلت است و قبول میکنه. نقیق زینت ها تغییر میکنه، مردم هوشیار میشه. حال جناب پاکستان به نام منبر و اسلام و جهاد کسی را فریب داده نمیتونی. این 70,000 و چند هزار مدرسه خودروزی را که برای انگلیس ها جور کرده و حالی کار کرده نمیتونی یا کلا خطک و فلانی را خطا خورد. حالی پیر بازی و تاویز و چوف و این چیزا فایده نداره، همه چیز رسوا شده. باعث یک کشور مستقل اگر که عمل میکنی مطابق اصول بین‌المللی، مطابق اصول جهانی، درست در غیر از او کسایی که تو آورده بودی و کابل و ایران میکردی و سالار سر تو فروختن و تیاره و تانگ و همه چیز او حال اون تو کسا مدام نمیتونه. امی طالبا مقاماتشان حال نراف کرده نمیتونه. اگر خلاف منافع افغانستان کار کنه ملت میخیزه از بیرون و درون. به هر صورت یعنی منظور ایسته که شرایط فرق کرده، جهان باید بازنگری کنه، سری مسائل یک انداخت و دو انداخت و باز مذاکره و باز نمیره سپا سترا بگویم که این برنامه است، این کار از خود امریکایا خود پشت پرده کسی کس پیش و بیا بگو که من این برنامه را دارم، اینی منفعت ما و اینی منفعت شما، اینی معامله این دیگه این بدر نمیخورد تا آخره. حالا سعی کنید تشکر. بله حرفتان تکمیل کنین آقای مارج. یعنی منظور است که حالا ما منتظر باشیم و میره ببینیم حداقل که جهان چی پروژه بعدی را با پاکستان چون حال میره با مقامات خوب پشت پرده راپور میده که مثلا این پروژه و این مورها کار نکرد و خودش هم چیزی که میخواستن تعمیل کنه فشار ماجین بکش و بسپین بلدک بزن و اختار بته و کابل و اختار بته مردم اختار بته جنگ فامید کی تاثیر نداره. حالا میره یا یک برنامه دیگر هم میسازه مطابق از برنامه این جهان باید کار صورت بگیرد داخل افغانستان. مشاورین یا جمع شوند جرگه شوند که چی پلان بعدی میه که نه تاوان کنیم نه ببازیم و نه افغانستان را با جنگ نیابتی بسازیم، چون پلان پروژه بر قدرت است و او زوراور در مقابل زوراور چی سیاست کار میگیره. سپاسگزار حضورتان مهمانان گرامی. پایان برنامه نیمه روز بخیر روزتان خوش.